سلام. تو این ویدیو میخوایم رمزگذاری و قفل کردن فایل ورد رو خدمتتون آموزش بدیم. تو نرم افزار ورد به دو صورت ما میتونیم فایل وردمون رو قفل کنیم، یا میتونیم روی فایل وردمون یک پسورد بذاریم که حتما باید کسی اون پسورد رو بزنه و وارد فایل وردمون بشه، یعنی فایل وردمون از ابتدا باز نمیشه بدون پسورد. یا نه، ما میتونیم یک بخشی از سندمون رو محدود بکنیم که فقط اون بخش رو بتونم ویرایش بکنم و قسمت‌های دیگر رو قفل بکنیم و غیر قابل ادیتش بکنیم که جفتش همزمان هم با هم میتونید استفاده بکنید. من پویا حیاتی هستم و آموزش‌های تخصصی رو به زبان ساده بهتون آموزش میدم، پس همراه من باشید. برای حالت اول، یعنی افزودن رمز عبور برای باز کردن فایل، به چه صورت باید عمل بکنیم؟ روی قسمت سربرگ فایل میریم، بخش اینفو و گزینه پروتکت داکیومنت رو روش کلیک میکنیم. تو این قسمت چند تا گزینه برای ما میاره که ما گزینه ای که مد نظرمون هست اینکریپت ویت پسورد هستش، یعنی اینکه ما میخوایم یک پسوردی رو بذاریم برای حفاظت از فایل وردمون. این قسمت یک باکسی برای ما باز میشه که داخل این ما پسوردمون رو مینویسیم. اما خوبه که قبل از اینکه ما پسورد رو بنویسیم و اوکی بکنیم، من این نکتهش رو بهتون بگم. میگه اگر پسوردتو فراموش بکنی دیگه نمیتونی فایلتو ریکاور کنی یا بازش بکنی، و همچنین این که میگه خب برو این پسوردات و اسم فایلاتو یه جا ذخیره بکن. و در انتها یک نکته بسیار مهم میگه یادت باشه که پسورد تو کیس سنسیتیو هستش، یعنی اینکه به حروف بزرگ و کوچیک براش مهم هستش، یعنی مثلا A بزرگ بنویسی با A کوچیک برای شما متفاوت هستش. حالا من یک پسورد ساده میذارم، مثلا میذارم 1 2 3 4 5 6 و اوکی میکنم. میگه دوباره پسورد تو بنویس برای اینکه مطمئن بشی که شما پسورد رو یادتون هست. و این دوباره من 1 2 3 4 5 6 رو براش نوشتم. الان فایل ورد من پسورد داره و دفعه بعدی اگر بخوام بازش بکنم فقط زمانی به من اجازه میده که پسورد رو بزنم باز بشه. خب من فایل وردم رو بذارید ببندم و سیوش هم بکنم و برم دوباره مجددا این فایل ورد رو باز بکنم. حالا میتونم همینجا نرم افزار وردم رو بزنم و از اینجا همون فایلی که داشتم، آموزش رمزگذاری و قفل کردن فایل رو بزنم. ببینید تا زمانی که من پسورد رو نزنم برای من چیزی رو باز نمیکنه. میگه این فایل پسورد داره و پسورد تو بزن تا برات فایل تو باز بکنم. اگه من پسورد رو اشتباه بزنم به من میگه که پسوردت اشتباه هستش و نمیتونم برات باز بکنم و دوباره برای من فایل خالی میاره. بذارید من دوباره بزنم، این بار پسورد درست رو میزنم 1 2 3 4 5 6 و اوکی. الان برای من فایل ما باز میکنه و این امکان رو به من میده که من محتوای داخل فایلم رو ببینم. اگر بخوام حالا پسوردی که روی این فایل گذاشته بودم برای باز کردن فایلم رو بردارم، باید چیکار بکنم؟ دوباره همون مسیر رو میرم روی گزینه فایل، اینفو، پروتکت و انکریپت ویت پسورد کلیک میکنم. این بار الان پسورد رو به من نشون میده، چون من عملا فایلامو پر کردم داره به صورت ستاره نشون میده. کافیه که پسورد رو پاک بکنم و اوکی بزنم، از حالت پروتکت خارج میشه و اگر دیگه گزینه سیو رو بزنم دیگه این فایل من پسورد پروتکتد نیستش. در حالت دوم که یک حالت بسیار جذاب هستش در نرم افزار ورد، این اجازه رو به ما میده که بخشی از متنمون رو قفل بکنیم و بخشی از متنمون رو بذاریم که بقیه استفاده بکنن و ادیتش بکنن و میتونیم اینجوری از به بخشیش پروتکت بکنیم. بذاریم برای اینکه این بخش رو بگیم من یک مثال رو براتون باز بکنم که رو اون مثال صحبت بکنیم. فکر کنید اینجا ما یک نامه ای داریم، نامه درخواست مرخصی حالا استحقاقی، و بخشی از این قسمت هاش رو میخوایم ادیت بکنیم. یعنی مثلا اینجا جناب آقای فلانه، این جانب مثلا چند تا نقطه من میذارم، شماره پرسونلی رو مثلا اینجا دوباره چند تا نقطه، این ادیت ها رو بذارید من انجام بدم، این هم چند تا نقطه و چند روزش هم اینجا من
چند تا نقطه میذارم. اگر نگاه کنین تو این نامه چند قسمت وجود داره که ما میتونیم ادیتش بکنیم. این فایل رو آماده کردید، میخواین بذارید یه جایی که همه ازش استفاده بکنن و دوست ندارید قسمت هایی که از قبل نوشته شده تغییر بکنه و فقط میخواین همین قسمت های ساده ای که اینجا گذاشتین رو شخص بتونه تغییر بده و دیگه اجازه نداشته باشه بقیه فایل رو که یک فرمت از قبل تعریف شده است رو دستکاری بکنه. برای این کار باید چیکار بکنیم؟ باید بیایم توی تب ریویو، قسمت ریستریکت ادیتینگ یعنی محدود کردن ویرایش رو بزنیم. از این قسمت ما میخوایم ادیت ریستریکشن رو فعال بکنیم، یعنی میخوایم یه محدودیتی بذاریم، این رو کامل فعال میکنیم و در قسمت اینجا ما نو چنجز رو میزنیم، یعنی رید اونلی هستش، فقط بتونن این فایل رو بخونن. اگر رو همین بزنم و گزینه استارت انفورسینگ پروتکشن رو بزنم، از من پسورد میخواد و دیگه همه میتونن این فایل رو باز بکنن اما هیچ ادیتی نمیتونن انجام بدن و فقط فایل رو میبینن. یعنی تو حالت قبلی هم شما میتونستین از این حالت استفاده بکنین، فایل باز میشه و هیچکس امکان این که ادیت بکنه رو نداره. اما اگر ما بخوایم بخشی از این فایل رو قابلیت ادیت براش فعال بکنیم، یعنی الان ما اینجا زدیم نو چنجز، حالتهای دیگه هم داره، ترک چنجز فقط اون قسمتایی که تغییر میده رو براش هایلایت میکنه، قسمت کامنت ها رو میتونه ادیت بکنه، فیلینگ این فرم با قسمت تب دیولپر کار میکنه که ما میتونیم فرم وارد بکنیم و فقط قسمت های فرم رو ادیت بکنه. چیزی که حالا الان ما میخوایم اینجا آموزش بدیم نو چنجز هست، یعنی هیچ قسمتی رو نمیتونه ادیت بکنه غیر از چی؟ غیر از بخش هایی که ما خودمون داریم انتخاب میکنیم. یعنی من میام روی everyone اینجا کلیک میکنم و بخش هایی که میخوام ادیت نشه، بذارین دوباره من اینو غیر فعال بکنم، بخشی که میخوام قابلیت ویرایش داشته باشه رو انتخاب میکنم، روی کیبوردم هم کنترل رو میگیرم که بتونم چند تا قسمت رو انتخاب بکنم. با موسم هم میرم و اون قسمت هایی که میخوام ویرایش پذیر باشه رو انتخاب میکنم براش و در نهایت روی اوریوان میزنم. حالا که روی اوریوان زدم، ببین اگه نگاه کنید خودش اومده یه کادری دورش باز کرده که یعنی این قسمت ها قابلیت ویرایش دارن، یعنی اومدیم اینا رو ما مستثنا کردیم از بخش بقیه فایلمون و در انتها روی yes start enforcing protection میزنم. اینجا دوباره از من چی میخواد؟ پسورد میخواد. من پسوردمو میدم 1 2 3 4 5 6 و 1 2 3 4 5 6 و اوکی میکنم. از الان به بعد این فایل من قسمت هایی که فقط هایلایت کرده قابلیت ویرایش داره. یعنی مثلا من اینجا هستم، الان میخوام جناب آقایه رو یه کاری بکنم، یعنی هر چقدر من روی کیبوردم هم بزنم هیچ اتفاقی براش نمیفته مگر اینکه بیام داخل همین باکس های زرد رنگ انتخابش بکنم، مثلا سرکار آقای مثلا پویا حیاتی و خیلی جالب تو این گزینه من میتونم قسمت بعدی که میتونم ادیت بکنم هم روش کلیک بکنم، من میبره همونجا. این جانب مثلا محمدی، میرم بعدی شماره پرسنلی 12، بعدی به مدت 5 روز در تاریخ مثلا 5/5/1404 و دوباره بعدی با احترام مثلا دوباره محمدی. خب اگر بزنم این دکمه تیکش رو هایلایتش هم بزنم، هایلایتش رو برمی‌داره، یعنی که چیز خاصی نیست، این فقط هایلایت جهت نمایش هستش و هر موقع خواستین دوباره کنترل پی میزنید و بدون اون هایلایت ها و کادرهایی که دورش بود برای شما چاپ و انجام میده. من زوم بکنم که کامل اینجا ببینید. در آخرم دوباره اگه من شوال ریژن آیکن ادیت رو مثلا بزنم برای من کلش رو نشون میده، اگه هایلایت رو بزنم هایلایت رو نشون میده و موارد اینچنین. اگر خواستم از این حالت کلا خارج بشه الان چون پروتکشنش فعال هستش و فقط بخش هایی که هایلایت هستن رو به من اجازه میده ادیت بکنم، اگه خواستم از حالت پروتکشن خارجش بکنم کافیه روی دکمه استاپ پروتکشن بزنم و از من همون پسوردی که برای این قسمت گذاشتم رو میخواد، من پسوردم رو بهش میدم اوکی و از حالت پروتکشن برای من خارجش میکنه دیگه. الان هر قسمتش رو بخوام من میتونم ادیت بکنم یا اصلاح بکنم اون فایلی که از قبل گذاشته بودم برای استفاده عموم. و در آخرم خدمتتون عرض بکنم که
ما هر کدوم از روش‌ها رو به صورت جداگانه استفاده کردیم، اما شما میتونید ترکیبی از دوتا هم استفاده بکنید. یعنی هم فایلتون برای ورود نیاز به پسورد داشته باشه، هم یه قسمتیش محدود شده باشه که یعنی اومدین بخشیش رو محدود کردیم با پسورد که میتونید بر اساس نیازتون از ترکیبی از این دوتا استفاده بکنید که خیلی فایلتون جذاب خواهد شد. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. مواظب خودتون باشید.